سراغ ساخت یک موزیک الکترونیک، این دفعه توی سبک دیپ هاوس. این دفعه یه تفاوتی که داره اینه که من پروژه رو ساختم نه کامل، یعنی هنوز ممکنه یه ذره خرده‌کاری داشته باشه تو میکس و مسترش و پروژه هنوز کامل نیست دیگه. فقط استارتش رو زدم و یکی دو ساعتی روش وقت گذاشتم. من از اول پلی میکنم تیکه تیکه و هی بخش‌های مختلفش رو براتون توضیح میدم، هر کدوم چه اجزایی رو اضافه کردم، یعنی چه صداهایی، چه ضربایی، چه لید و هر چیزی که استفاده کردم و قشنگ براتون توضیح میدم. برو بریم. اولش که خیلی چیز خاص و پیچیده‌ای نداره، اینجا یه وکال استفاده کردم. کلاً توی سبک دیپ هاوس این سبک وکال خیلی استفاده میشه و یکی از المان‌های اصلی سبک هستش. بعد اینجا کیکمون شروع میشه. ببینیم کیکمو خیلی ساده سر ضربا گذاشتم، یعنی اول هر میزان گذاشتم. ریتممون 4 و 4، تمپومون 122، گاممون هم فکر کنم سی مینوره. و اینجا اگه دقت کنید ببینید من از همون تکنیکی که توی تئوری موسیقی آموزش دادم از همون استفاده کردم خودمم. آکوردام اینجا اگه دقت بکنید همشون رو فاصله نهمشون رو گذاشتم. به نظرم خیلی قشنگ ترش کرده. ببینید اگه من الان اینا رو میوت کنم، روی ولوسیتی ها کار نکردم دیگه، میگم اینو خیلی سریع ساختم، ولی روی اتوماسیون ها، میگم اتوماسیون، روی ولوسیتی ها حتما شما کار کنید. منم الان اگه بخوام خیلی سریع اینها رو یه حالی بهشون بدم، میام اینجا اینو میزنم. ببین چون الکترونیکه و سبکمون دیپ هاوسه، نمیخوام خیلی طبیعیش بکنم، میخوام یه کمی اون فاز الکترونیک رو داشته باشه. خب الان به نظرم اوکی تره. یه چیز دیگه هم ما داریم به اسم رندومایزر. خب اینا رو من توی ویدیو قبلی که آموزش پیانو رول بود قشنگ توضیح دادم. میخوام اینا رو بیام یه کمی ولوسیتیاشو رندومایز بکنم. میبینی یکم به هم میریزه، اینطوری یه حس بهتری میده. و اینجا ما یه بیس هم داریم. بیسمون چیه؟ ببینیم خیلی ساده، هیچ پیچیدگی نداره. همینطور که میبینید 2 تا نوت استفاده کردم کلاً. البته اینجا هم یه دونه حالت افکت وکال داره و تو کل پروژه این هست، یه جورایی امضای کار این. یه پرکاشن هم اینجا داریم. ببین اینه. اینجا هم یه چیزی داریم. ببینیم چیه. یه اسنیره که گذاشتم. اینجا ما یه دونه افکت دیگه داریم. بریم جلوتر ببینیم موزیکمون چی میشه. اینجا فکر کنم یه کمی ریتممون پرتر میشه و یه کمی اوج بیشتری میگیره. اینجا اتفاق خیلی خاصی نیفتاد، فقط های هتمون اضافه شد. ببینیم ولوسیتیاشو دقت کنید. من معمولا توی ریتم 4 و 4 اینطوری میچینم هت و های هت و اینها رو. کلپمون هم اینجا اضافه میشه. کلپمون اینه. البته میکس شده، قبل میکسش چی بوده؟ کلپمون هم نکته خاصی نداره. ولوسیتیاش هم دوتاش یکیه. البته میتونیم اینو یکم کمتر کنیم. اینجا ما یه افکت داریم از قابلیت جدید اف ال استودیو، هم اینجا استفاده کردم که خیلی قابلیت باحالیه. 2 تا افکت رو با هم دیگه ترکیب کردم. یه پیانوی جلوتر میاد توی موزیک. من اینو از اینجا استارت کار یه آکورد گذاشتم، یه کمی فضا سازی بشه برای شنونده، یه کمی گوشش آشنا بشه. البته اینجا خاموشش کردم، اینجا گذاشتم. یه دونه پرکاشن هم البته اینجا اضافه میشه. نکته‌ای که وجود داره اگه دقت کنید، هی رفته پروژه هی پرتر میشه، یعنی ریتم درامز من هی داره پرتر میشه، هی شلوغ‌تر میشه و این باعث میشه که شنونده اون حس اوجو بگیره و هی دوست داشته باشه ادامه موزیکتون رو گوش بکنه. کل داستان همون اول نباید لو بدی، هر چی داری همون اول رو کنی
زیاد جالب نیستش. کم کم پله پله هی درامزت کامل‌تر میشه، صداهای مختلف اضافه میشه، سازهای جدید میاد و این باعث میشه که مخاطب هی دوست داشته باشه دنبال کنه ببینه که بعدش چی میشه. من اینجا اینها رو اضافه کردم. یه دونه آپلیفتر اینجا داریم، حالا یا ریورس فرقی نمیکنه، که البته اینو من داخل میکس بهش سایت چین دادم. اول اینطوری بوده، سایت چینش کردم، بالتر شده. اینا دیگه همه بستگی به فضای موزیکتون داره دیگه. بعد خودتون یه فضای ذهنی از موزیکتون داشته باشید، با توجه به همون هی درستش کنید. اینجا من اومدم یه دونه پاساژ ساختم یا فیل ساختم. توی الکترونیک ما معمولا میگیم فیل. ترکیبی از 2 تا صدای، یه پرکاشن و یه اسنیر. بخش بعدی یعنی اینجا که میرسه یه حالت آپلیفتر خیلی کم داره، یعنی کم کم داره میبره ما رو بالا تا ما رو برسونه به دراپ. البته اینجا به دراپ نمیرسه، دراپمون اینجاه دیگه. ما هم یه شیطنتایی میکنیم تو تنظیم. اینجا همون پیانویی که گفتمه. ببین یه پیانویی که به فضای کارم میخوره، الکترونیکه، از داخل نکسوس استفاده کردم. اینجا اگه دقت بکنی یک حالت آرپ مانند ساختم، یعنی یه پلاکه که من حالت آرپیج براش چیدم. ببینیم چیه. اینو من ازش اتوماسیون گرفتم و هی کم کم میاد بالا. ببین داره کم کم. خب جلوتر قرار وکال بشنویم و من اینجا اومدم زودتر فضا سازی کردم. یه تیکه از این وکالم رو اینجا گذاشتم. ببین اینو من خیلی بهش افکت و اینا دادم توی میکسر. ببین اگر اینو خاموش بکنم میره جلو و اینجا دوباره همون ریورسمون رو داریم و همون پاساژی که ساخته بودم جلوتر بهتون گفته بودم، افکت ها و اینها رو هم که داریم. بریم ببینیم بعدش چی میشه. خب حالا تا همینجاشو بگم. اینجا یهو میریزه پایین، ریتممون قطع میشه، میاد پایین، همه چی وکال میاد و باز دوباره میریم اوج برای این دفعه دیگه برسیم به دراپ. یه کمی اینجا مخاطب مثلا ممکنه فکر کنه الان دراپه، ولی دراپ نیست. این کارا باحاله توی موزیک. اینجا چی میشه؟ ما وکالمون رو داریم که این وکالا رو من از داخل این پکیجایی که دارم استفاده کردم. خب وکالمون رو بشنویم. Thanks for acting like you care. البته اینجا ریورب نداشت. It's nice. ریورب رو کم کم بهش میدم وقتی میره بالا. ببین اینجا هم اگه دقت بکنین من این صدا رو دارم، همون افکت که گفتم یک سره در طول پروژه از امضای کارمونه، اینو هم یک سره دارم. نکته دیگه که وجود داره، کیک من اینجا یک لوکات بهش زدم، یعنی یه ایکولایزر روش باز کردم، یه همچه افکتی رو بهش دارم. ببین این عادیشه. یه لوکات و هایکات بهش دادم، یه کمی رفته اون پشت، داره از اون پشت میکوبه، خیلی صدای قشنگتری به من میده برای این تیکه موزیک. اینجا دیگه هت و های هت و اینها رو حذف کردم چون تمرکز روی وکال باشه و ریتم نمیخوام خیلی شلوغ باشه. باید قبلش یکم ریتمو کم کنی که بعد که دراپ شروع میشه قشنگ این کنتراستشون، یعنی تضاده، باعث میشه دراپ خیلی قشنگتر به گوش بیاد، خیلی انفجار بیشتری داشته باشه. ولی وقتی شما از قبل تمام اون صداها رو استفاده بکنی
یعنی درامزت کامل باشه، حتی هایهتت باشه، پرکاشنات کامل باشه، کیکت قشنگ بکوبه. وقتی دراپ شروع میشه مخاطب هیچ حس اوجی بهش دست نمیده، ولی اینجوری اینو ازش میگیری زودتر و بعد یهو تو دراپ اینجا بیس من ریتمش فرق کرده، اومدم یه ریتم جدید برای بیسم چیدم و حتی جنس بیسم هم تغییر کرده. این بیس اولی بود، بیس دوم میخواستم یه کمی فرکانس‌های مید بیشتری داشته باشه. خب و این نوع بیس توی این سبک دیپ هاوس خیلی استفاده میشه، واسه همین همیشه میگم سبکتون رو بدونید. سبک بهت میگه که اینجا از این بیس استفاده کن، اینجا این ریتمو بچین، اینجا تمپوتو بذار مثلا روی این تمپو، توی این بازه باشه. خودش یه گایدی بهت میده که از اون گایده خارج نشی. این باعث میشه هم سرعتت بیشتر باشه، هم بلا تکلیف نباشی، ندونی چی کار بکنی، چه صدایی استفاده بکنی. همه اینها رو تا حد زیادی برات حل میکنه. یه پدم اینجا اضافه شده، پدمو هم سایت چین کردم. ممکنه بگی که چرا انقدر اینجا اکولایزر باز کردی؟ ببینید ما یه چیزی داریم توی میکس که میایم تقسیم میکنیم بین چند تا پلاگین فشار رو. یعنی من به جای اینکه بیام توی یه دونه پلاگین همه این کارا رو انجام بدم، ترجیح میدم یه پلاگین فقط لوکات بزنم، یه پلاگین فقط بیام مثلا این بازه رو بگیرم و یه هایکات بزنم. اینطوری من خیلی راحت ترم و نتیجهش هم وقتی امتحان بکنید یه کمی بهتره. حتما اینو آزمون و خطا باید بکنید که به این چیزا برسید. این از اینجا دیگه تغییر دیگه اینجا اتفاق نمیفته بجز اینکه اینجا 2 تا بخش داره. یعنی ما 8 میزان اینطوری داشتیم، اینجا میره دوباره یه انرژی میگیره، اینجا یه کرش داریم، حتمون اضافه میشه و همینطور که میبینید اینجا این اتوماسیون داره بسته میشه. خب این اتوماسیون چیه؟ این اتوماسیون کیکمونه. اینجا میرسیم به دراپ، یعنی اینجا دیگه اون شنونده قشنگ ما از قبل خوراکو بهش دادیم، هی منتظرش کردیم، هی موزیک اومده اوج گرفته اومده پایین، اوج گرفته اومده پایین. اینجا دیگه جاییه که دراپ ما شروع میشه و باید یک دراپ خیلی پروپیمون خوب داشته باشه. من زورمو زدم که اون حس رو ایجاد بکنه، ولی باز شاید لازم باشه یه کمی بهترش هم بکنه. دراپ رو شنیدیم، ولی ببینیم چی اینجا اضافه شده. ما اینجا درامزمون کامل میشه. من اگر همه اینا رو انتخاب بکنم، نسخه جدید افل خیلی باحال شده. ببینید هنوز درامزمون یکم خالی هست، میتونیم یه راید بهش اضافه بکنیم. من اگر بیام اینجا داخله، ببین من اینجا پکیجی که دارم همه سبکا رو هم حتی داره. مثلا میام تو دیپ هاوس، توی راید به نظر من حالا فعلا خاموش باشه. ببینیم اینجا چی شده. من اینجا یه ساز جدید رو کردم، یهو یک ساکس اومد، یه دونه ساکسیفون آوردیم. ببینیم قطعا فضا سازیش هم متناسب با سبک موزیکم اومدم درست کردم. اینجا روتش کردم به یک اینزرت جدید و یه هارمونی بهش دادم. ببین این باعث میشه که حجم بهتری بگیره، قشنگتر شنیده بشه و هارمونی بهتری هم داشته باشه. با نکتار این کارو کردم، معمولا برای وکال استفاده میشه ولی خب ما اومدیم برای ساکسیفون استفاده کردیم. یه دونه گیتارم، یعنی اسمش گیتاره، زیر این آوردم که یه کمی باز دوباره صدامو قوی تر بکنه، قدرت بیشتری به صدام بده. ببینیم اینجا 2 تا صدای دیگه هم هستش که جلوتر که میخوام اوج بیشتری بهش بدم، قدرت بیشتری بدم، بهش اضافه میشه. ببینیم
جلوتر یه ترامپت هم بهش اضافه میشه، یعنی یک لایه دیگه هم بهش اضافه میشه که یه کمی اوج بیشتری به صدا بده. یه لید هم اضافه میشه. دیشب داشتم استوریایی که کوئسچن باکس گذاشته بودم جواب میدادم. خیلی در مورد اینکه تو حالت مونو خوب صدا نمیده همیشه سوال دارید. دلیلش اینه، یکی از دلیلاش که شما صداتون رو لیر نمی‌کنید، تنهای اون صدا، مثلا همینو فقط گذاشتی، خب این جونی نداره، این تو هم استریو هم خوب نیست. ولی اینطوری ببین، این مگه میشه تو مونو خوب شنیده نشه؟ انقدر که این فرکانس و هارمونی داره تو مونو مجبوره خوب شنیده بشه. خب ما اینجا یه پیانو هم داشتیم، من تو قسمت قبلم داشتیم یادم رفت بگم. ببین اینجا ما یه پیانو اضافه میکنیم، فقط اول میزانا آکوردو میدم به موزیک، یعنی مخاطب دستش بیاد که رو کدوم آکوردیم. ریورب و دیلی هم بهش زیاد دادم که فضا رو هم یه کمی پر بکنه. این پیانو اینجا هم هست، تو دراپمون هم هست. این پلاکی هم که حالت آرپ داشت ما قبلا چیده بودیم و هم اینجا داریم. ببینیم مثلا این الان به نظرم هنوز جا داره که لیرش بکنیم، چند تا صدا بهش اضافه بکنیم، آرپج قوی تری داشته باشیم. خب الان خیلی لاغره، خیلی ضعیف و بیجونه. پدمون رو هم اینجا داریم. این پیانو الکترونیکی هم که اول موزیک داشتیم هنوز داریم. گفتم اینجا جاییه که قرار موزیک شلوغ باشه و قشنگ انرژی بده. بیسمون همون بیسی که اول چیده بودیم. این صدای افکت وکال، یعنی وکال افکتورمون رو هم اینجا داریم و درامزمون و بقیه اجزا که بهتون گفتم. اینجا هم دقت کنید این فیلا رو گذاشتم، فاصله رو گذاشتم. حالا برای بعدش من خیلی پلنی نداشتم و نچیدم، ولی حالا ببینیم چی شده. اینجا دوباره میره پایین، بعد دراپ دیگه میره پایین. حالا بقیه‌شو دیگه من هنوز تنظیم نکردم، برای ویدیو هم بیشتر از این خیلی زمان ویدیو طولانی میشد، تا همینجاش خوبه فعلا. اگه باز کامل ترش کردم یه ویدیو دیگه میگیرم و ادامه‌شو هم براتون میذارم که بقیه‌اش چی شد. شاید حتی تو خود همین بخشایی هم که الان توضیح دادم خیلی تغییرات ایجاد بشه. در مورد سبک بعدی که دوست دارید اینطوری آموزششو بذارم توی کامنت ها بنویسید. دوست دارید چه سبکی باشه؟ الکترونیک باشه بهتره، من خودم الکترونیک بیشتر، یعنی الکترونیک بازم بیشتر. ولی حالا بنویسید دیگه نظرتون رو، هم در مورد این موزیک و هم در مورد موزیک‌های بعدی، یعنی ویدیوهای بعدی. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، مثل همیشه حمایت بکنید. دمتون گرم. تا ویدیو بعدی میبینمتون.